به نام خدا. دوستان عزیز دوباره خوش آمدین. در ویدیو قبلی دیدیم که ما شما تا یک قسمت کار کردیم، قسمت آب هدر خود. امروز ما شما بیام قسمت منوی خود کار میکنیم، ببینیم که چه کار میشه. بخش دوم ویدیوهای قبلی رو دوستای جدید با ما پیوسته، اگر ندیده حتما ببینید، بخاطر که ویدیو بسیار سلسله‌وار است، حتما ببینید. امروز ما شما بیام قسمت دوم برنامه رو آغاز میکنیم. خب دیروز ما شما کار کردیم در ویدیو قبلی، امروز میایم دوباره از اینجا شروع. خب من اینجا یک دیو معرفی میکنم، آیدی درم میذارم ویدیو و یک تا نوار میگیرم و داخل نوار هم یک تا لیست معرفی میکنیم، داخل لیست الای و تا میگیریم. بعد امی میال خود ما یک تا آیدی میتیم، میگیم به نام چی باشه، منیو باشه. اینجا کپی میکنیم یک چند تا، مثلا میگیریم هوم پیج، مثلا میگیریم که وب دیزاین، مثلا میگیم که وب دیولپمنت و اباوت است. خب یک بار اگر رن کنیم می‌بینیم که قسمت آمده. بعد ما شما می‌بینید در قسمت CSS و قسمت دیزاین از کار می‌کنیم. یعنی وقتی ما شما کار کردیم، حالا بریم از اینجا چی می‌کنیم؟ قسمت دیزاین از ما شما ببینیم که چطور ما شما می‌تونیم توسط CSS دوباره دیزاین می‌کنیم. خب اینجا شما دیدین که ما یک آیدی معرفی کردیم به نام، خب من همین آیدی رو از اینجا می‌گیرم، میایم در قسمت CSS میگیم که منیو، بعد یک وید میدیم برای نام، میگیم ویدش باشه 100% و همچنان هایت میدیم، مثلا هایتش میگیم که 50 پیکسل باشه و همچنان فلوت رایت میگیم بخاطر یک طرف راست باید قرار بگیره و همچنان یک مارجین میدیم برش، میگیم که مارجین از بالا و پایین 5 پیکسل باشه و از چپ و راستش هم برای فعلا ما شما 0 میگیریم. خب ببینید که به شکلی آمده. ما شما آیدی از اینجا میگیریم به نام چی است؟ به نام منیو است. بعد ما شما اینجا یک آیدی دیگه داریم به نام چی داریم؟ منیو داریم. آیدی منیو داریم که داخل نفس. بعد من از اینجا میگیرم، میگیم آیدی به نام چی است؟ به نام منیو. آیدی منیو خود میگیریم، میگیم لیست تایپش هم ما شما نن میگیریم بخاطر که همین نمبر گذاری که اینجا بودن اینا شو از بین برات بالا. خب بعد در داخل منیو ما شما چی داریم؟ بعضی یو ال ها رو تعریف کردیم. یعنی در این قسمت میگیم منیو. بعد چی داشتیم؟ الای داشتیم میگیم که فلوت از چی باشه، طرف راست باشه، رایت، بخاطر که ما شما در بالا منیو را رایت گرفتیم، باید چایلد در اتومات ما شما چی بگیریم؟ رایت بگیریم. و همچنان یک باردر میتیم برایشون، میگیم که باردر 1 پیکسل باشه به شکل سلاید یا همون خطی باشه و همچنان میگیم که خب برای فعلا باردرش میمونه، بعدا ما شما یک کار میکنیم. خب در قسمت میبینیم که به این شکل چی آمده، میبینیم که در اینجا آمده. خب بعد داخل از این ما شما چی داشتیم؟ داشتیم میگیم منیوی ما، منیو الای و چی هست؟ هست. خب میگیم که یک پادینگ داشته باشه، وقتی اونا از هم دیگه فاصله بگیره، میگیم بالا پایینش 10 پیکسل، چپ و راستش هم میگیم که 15 پیکسل باشه. همچنان فلوت بخاطر که هم چایلد است، فلوتش هم ما شما باید چی بگیریم؟ رایت بگیریم. و همچنان یک کالر میتونیم، میگیم که کالر از باشه مثلا 59 باشه. خب میبینید که به این شکل چی شدن دوستان عزیز؟ منیوی ما شما به این حالت آمد. و بعد ما میگیم زمانی که ما حواس کردیم بالا از بعضی تغییرات بیان، میگیم که منیوی ما به این شکل باشه، میگیم منیو. بعد میگیم که تمامی الای میگیریم اینجا، الای میگیم بعد چی شد؟ حواس. زمانی که حواس ما میگیم که فقط یک چی بگیرن، یک باردر بگیرن، میگیم که حداقل 2 پیکسل، میگیم که سولاید و همچنان میگیم که یک رنگ بگیرن، مثلا 62 مثلا دی 7 اف 8 همچنین رنگ بگیریم. بعد وقتی ما شما ببینیم که به این شکل آمده. یک باردر رادیوس میتیم برش، میگیم که باردر رادیوس، مثلا باردر رادیوس ما شما میگیم که چند پیکسل باشه؟ 3 پیکسل. خب میبینید که یک باردر، ولی میبینید که زمانی که ما ماوس اینجا میاریم یک حرکت میکنه، این یک تکان میخوره. این مشکل از کجاست که وقتی ما شما آمدیم در اینجا باردر زیر 2 پیکسل دادیم، یعنی یا 2 پیکسل حجم خود زیاد میکنه. پس ما رو چطور حل کنیم؟ در قسمت اینجا را از قبل ریزارت میکنیم، میگیم که باردر ما مثلا میگیم که 2 پیکسل باشه و اون اندازه که اونجا هست 2 پیکسل به شکل ترانسپرنت باشه، یعنی قابل دید نباشه. خب حالا که ما یک بار بیایم ببینیم که دیگه منیوی ما شما حرکت نداره. خب یک انیمیشن ساده میتیم ما شما من در کجا اینجا مثلا میگیم که ترانزیشن ما باشه 0.3 مثلا 3 سکند باشه همچنان. خب به این شکل. خب ببینید که تا اینجا ما شما آمدیم منیوی خودش. خب ما میگیم که 100 منیوی دیگه ما برای چی میکنیم؟ ایجاد میکنیم. خب میایم در کجا اینجا مثلا میایم داخل وب دیزاین، داخل الای وقتی آمدیم اینجا ما شما میایم یک لیست دیگه ایجاد میکنیم، مثلا میگیم که یو ال
داخل یو ال الای میگیریم و داخل دیم ای میگیریم. فرض کن مثلا یه میگیم که HTML چند تا کپی می‌کنیم، میگیم که CSS و اینجا میگیریم که چی بود و همچنان امیر ما از اینجا کپی میگیرم میام داخل وب دیولپمنت اینجا میگیم که PHP مثلا ASP و همچنان میگیم که لاراول و اگه من یک بار ریفرش کنم میبینیم که به شکل چی شده آمده. خب میایم ما شما در اینجا سعی که وقتی ما ماوس بالا از میارم میام باردار میگیرم و میام باردار میگیرم. چرا؟ به خاطر که ما شما آمدیم در اینجا چی کردیم؟ دیم الای. خب چیکار کنیم اونا رو نگیرم؟ ما میگیم که به شکلی حالا که ببینیم که فقط اینا چی میگیرم باردار میگیرم و وقتش خب میایم ما شما سب منیو خودم دیزاین میدیم میگیم که منیو خودم اینجا میگیریم میگیم منیو بعد اینجا ما شما یک الای داریم بعد داخل الای یک چی داریم یک یو ال داریم. خب اول لیست ساین وزیر نام میگیریم ببین که اینا چی شدن از بین رفتن بعدش و بعد هم فلوت چون شما بالا رایت گرفتیم اینجا بعد چی میگیریم رایت بعد پوزیشن از ما شما چی میگیریم ابسولوت میگیریم زمانی که شما چایلد پوزیشنش ابسولوت میگیریم پرنده باید 100% شما پوزیشنش چی بگیریم ریلیتیو بعد ما میگیم منیو اینجا که پوزیشن از چی میگیریم پوزیشن از ما شما اینجا ریلیتیو بگیریم. وقتی ببینیم که به شکلی چی شده اینجا شده ببین دوباره بعضی استایل های دیگه که مونده ما شما اینجا اد کنیم. خب پوزیشن شما ابسولوت گرفتیم بعد میگیم که از بالا مثلا منظور 47 پیکسل چی داشته باشه فاصله داشته باشه. ببین که 47 پیکسل چی گرفتم فاصله گرفتم. خب دیگه میگیم که بک‌گراند کالر داشته باشه که بک‌گراند کالرش هم میگیم که به شکل باشه بعد میگیم که یک باردر داشته باشه همچنین باردرش هم میگیم که 2 پیکسل سولاج مثلا میگیم که یک رنگ داشته باشه دی 7 اف 8 مثلا این شکلی میگیم که یک چی داشته باشه یک کالر داشته باشه. وقتی اینجا آمدیم ما شما میگیم که باردر تاپ از این میگیم که ما شما چند میگیریم نن میگیریم وقتی که بالا باردر نداشته باشه بعد میگیم ویتش هم 100 میگیم که از لیست هم یکمی فاصله داشته باشه مثلا به اندازه منفی 2 پیکسل 2 پیکسل بعد ویزیبیلیتی دارم ما شما چی میگیریم هایت میگیریم و همچنان اپاسیتیش هم میگیم که اپاسیتیش میگیم که 0. وقتی ما شما برای فعلا میبینیم که اینجا همه گم شدن اما وقتی که ما شما میایم اینجا هاور میکنیم دوباره اینجا وقتی هاور کردیم میگیم که چی باشه ویزیبیلیتی رو میگیم که ویزیبل باشه و همچنان اپاسیتیش دوباره چی میگیریم اپاسیتیش 1 این که به شکلی چی شدن به قسمت آمد. میبینیم که چرا نشدنی مشکل اینجاست که من اینجا رو اشتباه کردم یعنی میگیم که منیو رو من از اینجا میگیرم میگیم منیو بعد میگیم که الای بعد هم میگیم که هاور شما بعد بالای هاور میگیم که یو ال. خب در قسمت دیدیم که اشتباه شدن من چیکار میکنم ویزیبیلیتی و اپاسیتی خود از اینجا انتقال میدیم در این قسمت. حالا اگه ما شما بیایم میبینیم که چی شدن درست شدن میبینیم وقتی ما از خود میریم بالا از درست شدن. خب مشکل دیگه ای که اینجا مونده ما شما باید بریم از قسمت میگیم که مارجین تاپ از مارجین تاپ تا پایین ما شما 42 گرفتیم از اینجا 0 میگیریم با خاطر که یک انیمیشن دیگه میبینیم برای فعلا اگه ما شما بریم یک انیمیشن خاص گرفته ایم بعد با خاطر که کمی یعنی چی شو چی داشته باشه حرکت آستا باشه مثلا ما شما ترانسفورم میتیم ترانسفورمش میگیریم که مثلا روتیت کنه به محور x چند درجه میگیم که 30 درجه. بعد امیر ما شما باید در چایلد بدیم اد کنیم ما ببینیم که در چایلد باید اد کنیم بعد در چایلد ما شما چی میگیریم ترانزیشن میگیریم ترانزیشن از ما شما میگیریم آل مثلا میگیم که سرعتش هم باشه 0.4 سکند بعد اینجا میگیم که مارجین تاپ از چند باشه مارجین تاپ از میگیم که 45 پیکسل باشه بعد میگیم که ترانسفورمش باشه بعد میگیم که ترانسفورم بعد میگیم که روتیت به محور وای چند درجه 180 درجه. وقتی میبینیم که یک چی داره یک انیمیشن خاص داره. خب بعد ما شما میایم بعضی دیزاین های دیگه بعضی استایل های دیگه رو اینجا ما شما اد می‌کنیم بالا میگیم که این الای ال میگیم که الای بعد میگیم که فلوت از اینم چی میگیریم فلوتش هم نن میگیم فلوتش نن میگیریم به خاطر که چایلد از ببین که به شکل چی شدن درست شدن. بعد میگیم زمانی که ما بالا از هاور کردیم بعضی استایل ها رو میگیریم مثلا میگیم منیو الای یو ال بعد میگیم که الای اینجا چی میگیریم هاور میگیم که زمانی که هاور شدن یک بک‌گراند میگیرن یک بک‌گراند کالر میگیرن مثلا بک‌گراند کالر رو بگیم چی باشه سی باشه. خب ببین که به شکل چی شدن آمدن.
و بعد میایم ما شما در اینجا میگیم که یو ال الای، بعد داخل از این ما شما چی داریم؟ یک تا ای داریم. اینو از اینجا کپی میگیرم، بعد میایم در اینجا میگیم داخل از چی داریم؟ یک تا ای میگیم که فلوت زیرم نن بگیریم، فلوت نن بگیریم، بعد اینجا ما شما اسپلش هم چی بگیریم؟ اسپلش بلاک، اسپلش بلاک میگیریم، ماتریکس الاش هم وقتی در وسط قرار میگیرم ما شما سنترال. حالا اگه ببین میبینیم که به شکل آمده. ببین که مشکل ما شما در قسمت چی شدن؟ حل شدن. خب هم از قسمت چی؟ از قسمت منیوی ما شما جور کردیم، می‌بینیم که به شکل جور شدن. روز بعدی ما شما میایم از قسمت ورود خود جور می‌کنیم که ما شما دو تا بتن داریم، یکی به نام راجستر و دیگرم به نام لاگین است. ویدیو بعدی شما رو بخدمت من امروز میایم حالا قسمت راجسترشن خود می‌بینیم که دو تا بتن، یکی به لاگین داریم و یکی به راجستر داریم. اینا ما شما شروع کنیم می‌سازیم. خب میایم در پایین نب اینجا یک دیگه میگیرم یه ذره میمونم که رجستر داخل دی تا یه معرفی میکنیم. میگیم که مثلا میگیم که ورود، دیگر میگیم که ثبت نام. خب این دو قسمت ما شما میایم چی میکنیم اینجا؟ استایل میتیم برش و جور میکنیم. خب من آیده رجستر از اینجا میگیرم، میایم به قسمت اینجا میگیم که آیده چی؟ رجستر بزنید میگیریم، چون که ما شما منیو رو چه گرفتیم؟ راست گرفتیم، بعد طرف چپ خودش لیفت و ویتش هم میگیم که تقریبا 180 پیکسل باشه. 180 پیکسل. بعد کمی تقدیم میتونیم و 5 پیکسل. خب به شکل بعد ما شما میگیم که راجستر به داخل از ما شما چی رو داره؟ اگه ایره وقتی داشتیم ما شما باز لیست میگیریم، چی میگیریم؟ لیست میگیریم، چون ما شما پرنت بذار لیست کشیم، چندش هم باید 100 لیست میگیم دیسپلی آنلاین بلاک. میبینیم که به این شکل شد. نامی طرف آمدن و ورود به طرف رفتن. بعد میگیم که راجستر داخل ای میگیم که فرست یک رساز ما شما جاد دیوس دیفیکایندیش راجستر پرنت است. دو تا چایلد است، فرست چایلد و لاست چایلد. وقتی میگیم فرست چایلد به این معنی که ما این تعیین میگیریم. خب میگیم فرست چایلد یک باردر میتونیم برایش میگیم که باردر یک پیکسل لایت یک رنگ داشته باشه، مثلا میگیم FC یک ای به شکل و کالرش هم میگیم که چی باشه؟ به شکلی باشه و یک باردر رادیوس میتونیم برایش میگیم باردر رادیوس 4 پیکسل باشه. و یک بدیم میتونیم از بالا پایین 5 پیکسل، چپ راست هم 30 پیکسل. ببینیم که به این شکل چی شدن آمده. خب یک هاور هم برای ما شما میسازیم. میگیم چی؟ هاور. من که هاور شدن میگیم که بکراند کالر به چی شکل شدن، میگیم که F84 و کالرش هم میگیم چی باشه؟ F9. خب ما شما یه به شکل گشتیم. اینجا میگیم چی میتونیم برش یک ترانزیشن میتونیم بگیم که ترانزیشن بگیم که مثل صفر میبینیم که همه رو اینجا اشتباه کردیم. بعد وقتی بیاییم ببینیم که چی شدن به این شکل. خب باز من از اینجا کپی میگیرم، که این قسمت ببین باز چی میگیریم؟ لاست چایلد. و بعضی کالرهای در متغیر میتونیم میگیم که چی باشه؟ 21 کالرش خوب است، بالا رادیوسش هم خوب است و فقط فلوت زیر ما شما چی میگیریم؟ فلوتش هم میگیم که فلوتش رایت ساید. این بالا فلوت جفت گرفتیم و بعد رایت گرفتیم. ببینیم که هم به شکل چی شد آمده. خب بعد برای جمع ما شما یک هاور میگیریم، میگیم که بگران کالر از چی شد؟ FF کالرش هم میگیم که بشه که چی بگیریم؟ لاست چایلد. خب هم از این قسمت بعدی است که ما شما میم در قسمت مین کانتین کار کنیم. تا ویدیو بعدی شما را به خدا